امیرالمومنین علیه السلام از جنگ صفین وقتی برمیگشت رسید به سرزمین کربلا، از پیاده شد، یه مشت خاک برداشت بویید. اصحاب دارن نگاه میکنن که آقا چی کار میکنه. 20 سال قبل از واقعه کربلا صفین یه مشت خاک برداشت بویید. ایهن لک ایتها التربه، شروع کرد گریه کردن امیرالمومنین علیه السلام و در بین گریه‌هاش فرمود ها هنا مسارع و عشاق و مناخ رکاب. اینجا یه عده عاشق میان اینجا خیمه میزنن، اینجا میافتن، اینجا شهید میشن. این زمین خاصی بوده که امیرالمومنین بو میکرد این زمین رو، میگفت عجب خاکی. سید الشهدا وقتی دوم محرم 4 فرسخ در 4 فرسخ زمین کربلا رو خرید از بنی اسد به 2 شرط. یک شرط این که کسانی که بعداً زوار من هستن رو راهنمایی کنید به قبر من، و دومی که تا 3 روز پذیرایی کنید ازشون. لذا گفته شده اگر کسی کربلا میره 3 روز بمونه، بیشتر نمونه که براش عادی بشه. حتی اگه میخواد بیشتر بمونه بره یه جای دیگه، بره نجفی، سامرایی، جایی بره 2 مرتبه برگرده 3 روز بمونه. این زمین خاصی است.